در دل کوههای شاهو زنی با بچهش توی سرما تنهایی دست و پنجه نرم میکنه. مثل نوری در دل تاریکی یک غریبه میاد و کمکش میکنه. اما وقتی شب میشه دیگه سرنوشت هیچ چیز معلوم نیست. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. سلام، اسم من صالح و اهل کردستانم. ما یه مزرعه داریم که من و پدرم به نوبت بهش سر میزنیم. من 5 روز و پدرم 15 روز. ما یه ماشین داریم که باهاش بین خونه و مزرعه رفت و آمد میکنیم. یه روز پدرم دیر کرد. معمولا ظهر می اومد. ماشین رو پارک میکرد و من باهاش میرفتم خونه. اما اون روز خیلی دیر کرد. مزرعه ما دور و توی یه منطقه ای از کوه شاهو واقع شده. بالاخره رسید. دیگه هوا نزدیک غروب بود. پدرم گفت که جاده به خاطر حفاری ها حسابی خراب شده و یه تصادف هم توی مسیر اتفاق افتاده بود. اوضاع معمولی نبود. برای همین تصمیم گرفتم که از یه راه دیگه برگردم خونه. حوالی غروب سوار ماشین شدم و موقع غروب حرکت کردم. راهی که انتخاب کرده بودم خیلی ناهموار و باریک بود، با کناره‌های خطرناک و ترسناک. این جاده قدیمی بود که کمتر ازش استفاده می‌کردیم، چون اگه ماشینی از روبرو می اومد مجبور می شدیم که کنار بریم. به هر حال به خاطر حرفای پدرم مجبور شدم از این مسیر برم. همینطور که داشتم جلو می رفتم شب شد و هوا تاریک. توی تاریکی یه زن رو دیدم که روی زمین نشسته بود و 2 بچه هم کنارش بودن که داشتن بازی می کردن. منطقه کوهستانی بود و واقعا خلوت. از بس خلوت بود که حس می کردم شاید جنها اونجا باشن. به همین خاطر اول فکر کردم شاید اونا جن باشن. وقتی به زن نزدیک شدم دیدم هیچ واکنشی نشون نمیده. سرش پایین بود و یه بچه توی بغلش که با یه پارچه پیچیده شده بود و صورتش هم معلوم نبود، ولی میشد فهمید که بچه است. وقتی از کنارش رد شدم همچنان داشتم بهش نگاه میکردم. با خودم گفتم شاید بهتر باشه برگردم ببینم ماجرا چیه. قبل از این که از ماشین پیاده بشم چند تا آیه قرآن خوندم که از شر شیطان در امان باشم. اما زن همچنان هیچ واکنشی نشون نمیداد. وقتی پیاده شدم و رفتم نزدیک دیدم که داره اشک میریزه. باش حرف زدم اما جوابی نمیداد. وقتی به بچه ها نگاه کردم دلم براشون سوخت. پاهاشون پا برهنه بود و هوا هم سرد. زن خیلی حالش بد بود. بهش گفتم خواهر چطور میتونم کمکت کنم؟ چرا وسط این جاده کوهستانی نشستی؟ همزمان اطراف رو نگاه میکردم. راستش کسی اگه همچین چیزی میدید فکر میکرد جنه، نه یه انسان، چون اونجا جای کسی نبود. بالاخره با صدای لرزون و ترسیده جواب داد هیچ کسو ندارم. من از دنیا بریدم. این دخترم مرده، به خاطر منم مرده. الان دارم میبرم دفنش کنم. همونطور که میبینی وضعم خیلی خرابه. وقتی این حرفا رو شنیدم واقعا دلم برای سوخت. بهش گفتم بیا من کمکت میکنم، سوار شو. زن سری بلند شد و اومد توی ماشین. بخاری رو برای بچه‌هاش روشن کردم. عقب نشسته بودن و هیچی نمیفهمیدن. هنوز خیلی کوچیک بودن، حتی نمیتونستن درست حرف بزنن. مادرشونم همینطور داشت گریه میکرد. چند تا سوال ازش پرسیدم. واقعا این بچه مرده؟ راستش فکر میکردم وقتی میگه مرده شاید مثل ما میگه که از گرسنگی مردن یا از ترس مردن، مجازن حرف میزنه. اما نه، این بچه واقعا از گرسنگی مرده بود. یه نوزاد معصوم بود. پرسیدم شوهرت کجاست؟ گفت شوهرم خیلی وقته که نیست. این بچه هنوز شیرخوار بود که مردم به همون کمک میکردن و من توی چادر توی کوه ها زندگی میکنم. گفت از جایی که ما بودیم حدوداً 10 دقیقه پیاده روی کرده. دوباره ازش پرسیدم خب حالا کجا میخوای بری؟ گفت نمیدونم چطوری باید این بچه رو دفن کنم. شرایط خیلی سخت بود. من حتی نمیدونستم چطوری باید بهش کمک کنم.
یه بچه مرده توی بغلش و 2 بچه دیگه که چیزی نمیفهمن. تصمیم گرفتم که مستقیم ببرمش خونمون پیش مادرم. زن رو توی ماشین گذاشتم و بهش گفتم الان برمیگردم. رفتم پیش مادرم. این اتفاق تقریبا ساعت 10 شب بود یا کمی قبلتر. به مادرم گفتم یه زن توی ماشین منتظره. مادرم بلافاصله بیرون اومد. تصمیم گرفتیم بچه رو دفن کنیم چون اون زن هیچ مزدکی نداشت. بچه رو دفن کردیم و اون زن 2 روز پیش ما موند، اما تمام مدت فقط گریه میکرد. و وقتی که میخواستم برم دوباره سمت مزرعه، زن بهم گفت من میخوام برگردم به خونم، جای خودم، نمیتونم جای دیگه زندگی کنم. واقعیت این بود که ما نمیتونستیم کمک زیادی بهش بکنیم چون خودمون وضع مالی خوبی نداشتیم. خونمون خیلی کوچیک بود و اون زن واقعا نمیتونست پیش ما بمونه، به خصوص که توی خونه برادرهای متأهل من بودن و هیچ زنی نمیتونست تو این شرایط راحت زندگی کنه. زن گفت من چیزی نمیخوام، فقط منو برگردون. بنابراین دوباره بردمش به خیمه‌اش. وقتی رسیدیم و وقتی که خیمه‌اش رو دیدم واقعا دلم براش سوخت. یه چادر کهنه و پاره بود، هیچ وسیله‌ای نداشت. تصور کن حتی چیزایی که باهاش خودش رو میپوشون خیلی کهنه و فرسوده بودن. بهش گفتم نگران نباش، من هر وقت که بتونم کمکت میکنم. در واقع چند تا وسایل با خودمون آورده بودیم و بهش دادم. گفتم هر وقت که بیام چیزی برات میارم. بعد رفتم پیش پدرم و ماجرا رو براش تعریف کردم. پدرمم واقعا دلش سوخت و گفت آفرین که کمکش کردی. دفعه بعد که برگشتم براشون پتو و غذا و وسایل و لباس میآورم. همیشه سعی میکردم هر چیزی که میتونستم بهشون برسونم، حتی چیزایی که مردم به من میدادن. همیشه از شرایطش برای بقیه تعریف میکردم، اما اونایی که پیششون درد و دل میکردم خودشونم نیازمند بودن. اون زن توی زمینهای کشاورزی دور افتاده زندگی میکرد. بعضی وقتا آدمایی میومدن و بهش کمک میکردن، اما خودش خیلی مغرور بود و از کسی درخواست کمک نمیکرد. میگفت میترسم از کسی کمک بخوام، نمیدونم چرا، ولی روحیم نمیپذیره که از کسی چیزی بخوام. مدتی که بهش سر میزدم و کمکش میکردم یه جور رابطه‌ای بینمون شکل گرفت. گاهی هر چند وقت یک بار بهش سر میزدم و وسایلی میبردم براش. یه روز صبح که رفته بودم پیشش خیلی ازم تشکر کرد و گفت چرا انقدر به خودت زحمت میدی؟ اما همون شب حرف عجیبی زد. شب دوباره اومدی. ممنون که سر زدی. در حالی که من اصلا اون شب اونجا نبودم. راستش خجالت کشیدم که بهش بگم که من نبودم، ولی اون انگار مطمئن بود و ازم مدام تشکر میکرد و از من تعریف میکرد. هر بار که براش وسیله‌ای میبردم همون حرفو تکرار میکرد. ممنونم که توی شب تنهام نمیذاری. این حرفا برام عجیب بود. براستش یکم میترسیدم ازش بپرسم، تا اینکه یه روز بهم گفت میخوام یه چیزی بگم ولی لطفاً فکر بد نکن. با تردید پرسید چرا شبا همیشه من رو از زور زیر نظر میگیری؟ تو چی میخوای؟ چرا وقتی صدات میزنم میری و چرا وسیله رو روی زمین میذاری و غیب میشی؟ با تعجب بهش گفتم واقعیت رو میخوای بشنوی؟ گفت آره. بهش گفتم من نیمی از این چیزایی که میگی و اصلاً انجام ندادم. هیچ وقت شبها پیشت نیومدم. حد اکثر غروبا می اومدم قبل از اینکه هوا تاریک بشه. گاهی هم وسایل رو برات میذاشتم و سری میرفتم، ولی اون اصرار داشت و میگفت نه تو شبا میای، مطمئنم که خودتی، حتی لباسها و چهرت همونه. ازم پرسید مگه برادری نداری که شبیه تو باشه؟ گفتم نه، من اصلا برادر شبیه خودم ندارم. زن یه دفعه رنگش پرید، هی این ور و اون ور رو نگاه میکرد و با صدای لرزون گفت یعنی داری شوخی میکنی؟ گفتم به خدا قسم من هیچ وقت شبا اینجا نیومدم. بعد پرسیدم این کسی که میگی شبا میاد چه کاری برات انجام میده؟ گفت اتفاقا کمکم میکنه و یه سری وسایل مخصوص سبزیجات برام میاره. من مطمئنم که شبیه توه، لباساش، چهرش، فقط صداش یکم ضعیفتره و کمتر حرف میزنه. من که از شنیدن این حرفا شوکه شده بودم بهش گفتم
من نبودم. شاید خدا کسی رو فرستاده تا کمکش کنه. راستش نخواستم بترسونمش، بگم که شاید جن باشه. بعد از اون سوار ماشین شدم و با ذهنی آشفته راه افتادم. راستش واقعا سردرگم بودم که اون کسی که شب پیشش میره جن یا شیطان، چون چنین مناطق کوهستانی و خلوت جنها توی همچین جاهای قدرت زیادی دارن، مخصوصا اونایی که بهشون میگن جن پرنده، چون عاشق ارتفاع هستن. البته این فقط یه لقبه. همینجوری که توی جاده داشتم رانندگی میکردم، شب بود و خیلی هوا تاریک بود. یه نفر رو دیدم که کنار جاده ایستاده و دستش رو بالا گرفته. معمولا مردم برای گرفتن سواری دست بالا میکنن، اما این بار یه چیز عجیب حس کردم. با خودم گفتم شاید این آدم نیاز به کمک داره، برای همین ماشین رو نگه داشتم. احساس کردم شاید به خاطر سرما دستگیر یخ زده باشه، برای همین در رو براش باز کردم. وقتی که نشست از دیدنش شوکه شدم. اون مرد درست شبیه من بود. اون مرد بهم گفت نترس، من فقط میخوام 2 کلمه حرف بزنم و بعدش میرم. ما از جنهای مسلمون هستیم و داریم به اون زن کمک میکنیم. اگه دفعه بعد ازت پرسید بگو که شوخی کردم و خودت شبها به دیدنش میری. من که از دیدنش خیلی ترسیده بودم فقط سرمو تکون میدادم. بعدش بهم گفت قراره که من یه خونه بسازم براش. بعد از اینکه این حرفا رو زد از ماشین پیاده شد و به سمت کوه رفت. من همینجوری بهش خیره شده بودم و نگاهش میکردم. وقتی به تخت سنگ رسید یهو ناپدید شد یا به یک سنگ تبدیل شد، نمیدونم، خیلی عجیب بود. بعد از این اتفاق رفتم به سمت خونمون و 2 روز بعد بهش سر زدم. بعد از اینکه رسیدم اونجا تعجب کردم، دیدم یه خونه اونجا ساخته شده. با خودم گفتم این حتما کار همون اجنه بوده، چون اصلا امکان نداشت کسی بتونه همچین خونه یو توی 2 روز بسازه. رفتم داخل و ازم تشکر کرد و گفت ممنونم از فامیلات که اومدن و کمک کردن. ازش پرسیدم من کسی رو نفرستادم، منظور چیه؟ خیلی گیج شده بودم. بنابراین نشستم پیشش رو گفتم خواهر حالا که اینطوریه بذار واقعیت رو بهت بگم. من تمام این مدت به تو کمک کردم، اما این افرادی که میگی من اصلا نمیشناسمشون. زن با چشمانی پر از اشک به من نگاه کرد و گفت ولی اونا دقیقاً میدونستن چی لازم دارم، حتی بیشتر از تو کمکم کردن. باورم نمیشه که تو چیزی نمیدونی. من نمیدونستم چی باید بگم. شاید واقعاً موجودات دیگه‌ای بودن که بهش کمک میکردن. شایدم خدا فرشته‌هایی رو فرستاده بود تا به این زن تنها کمک کنن. شروع کردم به توضیح دادن اینکه چطور و چه کسی این خونه رو براش ساخته و همه جزئیات رو براش گفتم. ولی وقتی دوباره صحبت شب‌های پیش اومد گفتم ما هر چی میگیم باز برمیگردیم سر همون موضوع. بهت گفتم که من نبودم. بعدش داستان همون مردیو که شبیه خودم بود و سوار ماشینم شد رو براش تعریف کردم. گفتم اون مرد گفته از جنهای مسلمونه و دارن بهت کمک میکنن. وقتی اینو بهش گفتم صورتش رنگ پریده شد. حسابی ترسید و گفت من از این حرفا وحشت دارم. این داستانا رو از کجا آوردی؟ بهش گفتم به خدا قسم همه چیز همونه که گفتم. بعدم بهش گفتم من دیگه نمیتونم بهش سر بزنم، چون باید به یه جای دیگه سفر کنم، به یه شهر دیگه، چون فصل برداشت محصول تموم شده بود. بعد از این ماجرا 4 ماه گذشت. برگشتم به خونمون. شب شده بود و به خاطر خستگی زیاد رفتم که بخوابم. خواب دیدم کسی داره منو بیدار میکنه. فکر کردم مادرمه داره منو صدا میزنه، ولی وقتی چشمام رو باز کردم دیدم یه نفر شبیه خودم کنار تختم ایستاده. از سرما میلرزیدم و فکر میکردم دارم خواب میبینم. اونقدر خسته بودم که نمیتونستم بلند شم. اون مرد بهم گفت برو پیش اون زن، مریضه و حالش بده، برو ببینش. با تعجب بهش گفتم چرا خودتون نمیرید پیشش؟ اما قبل از اینکه جواب بده ناپدید شد. شاید فقط یه خواب بوده و دوباره خوابیدم. اما همون خواب دوباره تکرار شد. از جام بلند شدم و گفتم باید برم پیشش. سوار ماشین شدم و به سمت خونه اون زن رفتم. وقتی رسیدم دیدم حالش خیلی بده و به شدت مریضه. بعد از این که به اون زن رسیدم و دیدم حالش بده ازش پرسیدم چرا هنوز اینجا موندی؟ تو که حالا یه گله گوسفند داری، میتونی بری به جایی بهتر. بهش پیشنهاد دادم
که به یک جایی بره که آنتن داشته باشه تا بتونیم با همدیگه در تماس باشیم. بهم گفت تو چطوری فهمیدی من مریض شدم؟ بهش گفتم راستش نمیدونم، فقط خواب دیدم یکی شبیه خودم بهم گفت که تو مریض شدی. زن تعجب کرد و گفت همون مردی که قبلا پیشم می اومد و شبیه تو بود؟ دیگه همه چیز برای من و اون زن غیر قابل باور بود. با خودم گفتم اگه این داستان رو برای کسی تعریف کنم شاید باور نکنه و شایدم با خودش فکر کنه که خیال بافی میکنم. بنابراین تصمیم گرفتم با یه عالم دینی صحبت کنم تا مطمئن بشم چیزی که میبینم یا میشنوم واقعیه. وقتی پیش اون عالم دینی رفتم بهم گفت جنهای مسلمان وجود دارن و گاهی هم به انسانها کمک میکنن، اما توصیه کرد که خیلی به این موضوعات نزدیک نشم و زیاد بهشون اعتماد نکنم، چون اگه بیش از حد درگیرشون بشی ممکنه تو رو فریب بدن و باعث بشن که جن پرستی بکنی. دیگه برای همین تصمیم گرفتم دیگه پیگیر این ماجرا نشم و خودم رو از این داستان دور کنم. اون زن بعد از درمان حالش بهتر شد. مدتی توی خونه ما بود و بعدم تونستیم براش یه جای بهتر پیدا کنیم، جایی که نزدیک به مغازه ها و امکانات شهری بود. با گذشت زمان وضعیت مالیش بهتر شد و دیگه نیاز به کمک دیگران رو نداشت. منم بعد از اون ماجرا دیگه اون جن رو توی زندگیم ندیدم. زندگی اون زن کم کم به روال عادی برگشت و من تصمیم گرفتم که دیگه به گذشته فکر نکنم. هر بار که به این ماجرا فکر میکنم میفهمم که چقدر دنیا پر از رمز و رازه و گاهی اوقات اتفاقاتی میفته که هیچ وقت توضیح منطقی براشون پیدا نمی‌کنی. داستان امشبمون تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون هم درباره این ویدیوها برامون کامنت کنید. این جهان کوه است و فعل ما ندا، سوی ما آید نداها را صدا. خدا یار و نگهدارتون باشه.